پارچه ژاکارد استفاده کردم. شما میتونید از انواع پارچه های ژاکارد یا پارچه های شنل باف یا حتی پارچه های شانتون و مخمر هم استفاده کنید دیگه. این کاملا سلیقه‌ایه. اما از اونجایی که قرار این کت یک کت نیمه کلاسیک باشه که آسترکشی داره، از پارچه استفاده کنید که یک مقدار جونداره. یعنی اگر میخواین از کرپ استفاده کنید، کرپ های گرم بالا استفاده بکنید که در نهایت کتتون ایستایی خیلی خوبی داشته باشه. 1 متر آستری احتیاج دارین. البته قسمت آستری دل بخواهیه، شما میتونید اصلا کلا کتتون هم آستر نزنید. اما از اونجایی که پارچه من لایکوبی شده و معمولا پارچه هایی که لایکوبی میشن رو ما آستر میکشیم که از این لایه محافظت بشه، بهتره که که کتتون رو آستر کشی بکنید. 1 متر آستر احتیاج دارم و پارچه رو حتما باید قبل از شروع کار کل پارچه رو لایی بزنم. من از لایه پرشین استفاده کردم. شما میتونید از لایه فرانسه یا لایه حریر معمولی هم استفاده بکنید. یه نکته مهمی رو که همیشه و در همه لباس هاتون باید رعایت کنید اینه که قبل از اینکه اصلا هر کاری روی پارچتون انجام بدین، پارچتون رو باید آب بزنید و طریقه آب زدن پارچه هم به این شکله که پارچه رو تا میکنید به همین صورت میذارین توی یه ظرف آب خنک روش میریزین که این پارچه قشنگ تار و پودش رو آب بگیره. حدوداً 3-4 ساعت میذارین توی آب بمونه. بعد که 3-4 ساعت گذشت، پارچه رو همین شکلی از توی آب در میارین، میذارین توی آبکش که آب اضافهش کشیده بشه. به هیچ عنوان این پارچه رو باز نمی کنید، مچاله نمی کنید، چنگ نمی زنید. به همین صورت که تا شده به همین صورت توی آب میذارید و به همین صورت هم بعد از چند ساعت میذارین توی آبکش تا آبش کشیده بشه. وقتی که آبش کشیده شد، شما این رو نباید مثل لباس های دیگه آویزون کنید روی چوب رختی یا هر جا، به خاطر اینکه اگر آویزونش کنین گوشه های پارچتون کشیدگی پیدا میکنه و اصلا اون قسمت پارچتون دیگه دور ریز میشه. وقتی که توی آبکش گذاشتین ممکنه 2-3 ساعت بمونه تا آبش تخلیه بشه. بعد این رو فقط میتونین خیلی کم بازش بکنین و به همین صورت صاف روی سطحی یا روی یک چوب رختی پهنش بکنین. اصلا آویزون به این صورت نباید باشه. بعد که آبش کشیده شد و نمدار شد، دیگه آبی نداشت، 70-80% نمش از بین رفت، بعدا دیگه میتونین بازش بکنین. ولی باز هم موقعی که بازش میکنین جوری باید روی یه سطحی پهنش بکنین که آویزون نباشه. هیچ قسمتش به مثلا روی طناب نندازین که اینجوری آویزون باشه، چون گوشه های پارچتون کشیدگی پیدا میکنه. هم پارچه و هم لایتون رو باید آب بزنید. منتها پارچه باید 2-3 ساعت توی آب بمونه، لای نهایتا نیم ساعت توی آب خنک. لای هم باز هم لای هم به همین صورت تا شده تا میکنید به همون شکل توی آب میذارین. نیم ساعت دیگه درش میارین. آبش که کشیده شد، همون جوری که گفتم برای پارچه، لایی رو تو هم پهن میکنید که خشک بشه. آستر هم حتما باید قبل از دوغ شسته بشه. بهترین کار برای شستن آستر اینه که شما آستر رو بندازید توی ماشین لباسشویی و با نرم کننده لباس یا با مایع لباسشویی که نرم کنندگی داره این رو بشورین که اون حالت خشکی و آهارش از بین بره. و بعد که خشک شد دیگه نیازی نیست اون کارا رو بکنین و خشکش شد، حالا هم پارچتون و هم آستریتون رو باید اتو بزنید. قبل از این که اصلا بخوام به پارچم لایی بچسبونم، به خاطر اینکه اکثر پارچه ها، مخصوصا پارچه هایی که درصدی پلاستیک دارن، که اکثر پارچه ها معمولا پلاستیک دارن، اینو اتو رفت دارن. یعنی علاوه بر اینکه آب رفت دارن، اتو رفت هم دارن. یعنی وقتی ما اتوشون میزنیم یک مقدار جمع میشن. پس این جمع شدگی و اتو رفتش رو قبل از اینکه بخوام کارم رو شروع کنم باید بگیرم. آسترها که اتو رفتشون زیاده، پارچه های ژاکارد هم همینطور. پس قبل از اینکه بخوام هیچ کاری روشون انجام بدم، یه اتو بخار خیلی خوب و کامل به پارچه و به آسترم میدم. برای اینکه بخواین شما یک کت، اصلا کلا یک لباس سکه دار و مزونی و دیگه بدون نقص داشته باشین، باید مراحل قبل از دوختتون رو قدم به قدم
به پیش ببرین، هیچ مرحله‌ای رو حذف نکنین. برای همین ابتدای کار بهتون گفتم مراحل رو یادداشت بکنین. من خودم با این که سال هاست که خیاطی میکنم ولی باز تمام مراحل رو قبل از این که بخوام شروع بکنم مینویسم. خب این رو من شستم، آسترم رو شستم، آب زدم، لایمم آب زدم. خب حالا باید مرحله بعد اینی که اتوشون بزنم. وقتی که شما قدم به قدم مراحل کارتون رو پیش برین، خروجی کار شما یه خروجی بی عیب میشه. خب پس من این رو هم اتو میزنم، آسترم رو هم اتو میزنم. حالا وقتشه که بیام و لایی رو بچسبونم روی پارچم. لایی که از قبل آب زدم و الان خوش شده. برای اینکه لایی رو بچسبونم، لایی رو پارچه رو کامل روی یک سطحی پهن میکنین روی زمین، یا اگر میز اتوی بزرگی دارین روی میز اتو. اگر میز اتوتون کوچیکه اصلا از اون میز اتو برای لایه‌کوبی استفاده نکنین، به خاطر اینکه شما باید پارچتون رو کامل پهن بکنین، صافش بکنین و بعد لایتون رو هم کامل روی پارچتون صاف کنید. توجه کنید که موقعی که میخواید لایی بزنید به راستای پارچه و راستای لایتون توجه بکنید. الان این قسمت برای پارچه من ترکیه. ببینید این قسمت ترکیه. تمام پارچه ها ترکی دارن که در امتداد راستای پارچه قرار داره. شما این قسمت ترکی رو پارچتون رو قشنگ صاف میکنین. موقعی که خواستین لایی بزنین ترکی لایی رو میذارید روی ترکی پارچتون. بذارین من یه تکه لایی بیارم. ببینید این الان پارچه لایی کوبی شده. ببینین الان شما فرض کنین پارچه لایی نداره. ببینین اینجا ترکی لایی شماست. پس اینجا میشه راستای پارچه این لایی حریر شما. خب لایی رو این میارید پهن میکنه قشنگ صاف بدون اینکه کوچکترین چروکی داشته باشه. میذارید روی ترکی پارچتون کامل بازه میذارید روی ترکی پارچتون. اگر که لایه شما این گوشه های ترکیش خیلی نامرتب و نامیزون بود میتونید این ترکی رو شما قیچی کنید، ولی سعی کنید پرشین یا لایه حریر جنس خوب بگیرین، گرم بالا بگیرین. گرم بالاش هم به برجستگی پشتش میتونین بفهمین. اگر که این دوندونیایی که پشتش هست برجستگی که زیاد هست و کلا پارچتون این لاییتون حالت ضخیم داره میشه پرشین گرم بالا. خب قشنگ لایی رو میذارید، قشنگ لایی رو صاف میکنید بدون اینکه کوچکترین حبابی داشته باشه، کوچکترین کشیدگی داشته باشه. برای این میگم کامل پارچتون رو پهن کنید که دیگه اینجا قشنگ بتونین کارتون رو مرتب کنید. حالا شروع میکنید به لایی کوبی کردن. برای لایی کوبی کردن شما شاید روش‌های مختلفی رو دیده باشین که مثلا میگن اول بخار بزنید بعد اتوی خشک بزنید، ولی چیزی که من میخوام الان بهتون بگم بر اثر تجربه به من ثابت شده که بهترین روش برای لای کردن پارچه ها استفاده از اتوی خشکه بدون بخار. شما وقتی بخار میزنید و لایتون رو میچسبونین شاید خیلی سریع لایتون بچسبه به پارچتون، ولی به یه جاهایی که رسیدین جلوتر که رفتین میبینین اینجا جمع میشه، اینجا حباب جمع میشه، بعد هی مجبورین لایتون رو بکشین، هی مجبورین پارچتون رو بکشین و بعد پارچتون دفرمه میشه. پس شما میاید و فقط از اتوی خشک استفاده میکنید. ببینید فرض کنید این اتو الان خاموشه، فرض کنید اتو روشنه، اتو داغه، حرارتش بالاه. اتو رو به این صورت میذارم تا 10 ثانیه شمارش میکنم. اتو خشک بدون اینکه بخار بدم. اتو رو برمیدارم میذارم کنارش، نه میکشم و نه اتو رو دورانی حرکت میدم. فعلا فقط گذاشتن و برداشتن. به این صورت دوباره 10 ثانیه که تمام شد دوباره میذارید اینجا. قشنگ وقتی که اتو رو برمیدارین این قسمت جای اتو میفته که اینجا معلومه اتو شده، اینجا اتو نشده. کوچکترین بخاری شما در ابتدای کار نمیدین. دوباره 10 ثانیه میشمارین، اتو رو میذارین اینجا. گفتم درجه اتوتون و درجه بالا باشه. دوباره 10 ثانیه شروع میکنین یک مسیر رو لای کوبی کردن. برای لای کوبی کاراتون زمان زیادی بذارین، با حوصله این کار رو انجام بدین. اگر قرار مثلا 2 تا 3 تا
لباس برش بزنین، یک روز بزنین فقط برای لایی کردن. دیگه شما خیالتون راحته که لایی کردین، این لایی دیگه بدن باز نمیشه، پارچتون رو خراب نکرده و دفرمه نشده. خب یه اتو من یک مسیر رو حالا یا به این صورت یا از این طرف شروع میکنم یا مثلا از این طرف، هر طرف که راه دستم بود من این پارچه رو اتو میکنم. حالا میرم برای ردیف بعدی. ببینید وقتی من اتو رو میذارم اینجا، اینجا یه حالتی میفته. خب نمیام اتو رو برای مرحله بعدی بذارم نوک این، میام یه خورده پایین تر. خب ببینید اگر اتو باشه اینجا یک حالتی میفته. مرحله بعدی از این 1/3 مثلا میارمش اینجا که یک بخشی از قسمت قبلی رو هم پوشش بده. دوباره یه اتو 10 ثانیه میشمارم و اتو میکنم. باز تاکید میکنم پارچتون رو کامل باید پهن کرده باشین، لایتونم کامل روش پهن کرده باشین. اینجوری نباشه مثلا اگر روی یک میز اتو هستین، ببینید من الان خودم میز برش و اتو دارم، ولی چون متراژ پارچم زیاده پارچه رو روی زمین پهن میکنم، این لای رو هم روش پهن میکنم که یک دست باشه. چون اگر من قرار باشه روی این میز کارم رو انجام بدم، یک بخشی از پارچه من از پایین میز آویزون میشه به سمت پایین و این باعث میشه که هم پارچه و هم لای من کشش پیدا کنه. درسته کارم سخت‌تر میشه ولی خروجی کارم یا کار بدون نقصه. پس یک اتو من این رو اتو میزنم. لای کوبی که تمام شد کامل که دیگه من لای رو با اتوی خشک و داغ چسبوندم به پارچه. حالا میتونم یه بخار بدم. بخارم هم چجوری میدم؟ از بالا. ببینین خیلی کم، فقط مماسش میکنم اتو رو. ببینین الان فرض کنین این دیگه الان کارش تموم شده. اتو رو من از این بالا فقط لمسش بکنه، اتوی من فقط پارچه رو لمس بکنه، سنگینی اتو روی دست منه. با بخار حالت دورانی یه بخار به این میدم. اینم فقط برای اینکه اگر یک جاهایی مثلا چسبیده نشده این بچسبه. همینجوری حالت دورانی این کار انجام میدم و این لای دیگه به هیچ عنوان از پارچه من جدا نمیشه. یک لای کوبی کاملا یک دسته، بدون اینکه جای جمع بشه، بدون اینکه پارچه‌ام کشیده بشه. وقتی تمام این کارها رو کردین دیگه الان وقتشه که بریم الگوها رو بندازیم روی پارچه. برای انداختن الگو روی پارچه و برش پارچه، اگر مثل من پارچه دارین که طرحش طرح 4 خونه است یا طرح‌های راه دارین، باید تو قرینه سازی دو طرف لباستون خیلی دقت بکنین. باید جوری باشه که وقتی لباس رو در دید اول نگاه میکنیم دو سمت لباس طرحاش قرینه همدیگه باشن. ببینید یه جوری نباشه که یک طرح بالا باشه یک طرح پایین. قدم اول برای این کار اینه که موقعی که میخوایم پارچه رو ترکی رو روی ترکی بذاریم، ما همیشه موقعی که میخوایم پارچه رو برش بزنیم اول میایم این ترکی پارچه رو میذاریم روی ترکی پارچه و طرح‌ها رو، الگوها رو به این صورت روی پارچه قرار میدیم. این یعنی اینکه ما داریم الگوها رو روی راستای پارچه میندازیم. خب قدم اول اینه که موقعی که میخوام ترکی رو روی ترکی بذارم چک بکنم که این راه‌ها الان اینا روی همدیگه قرار بگیرن. بذارید من یک مقدار دوربین رو زوم بکنم. الان اینجا این راه‌ها رو من باید تنظیم کنم روی همدیگه. از بالا شروع میکنم به انجام دادن این کار خیلی با حوصله و با دقت. زمانی که پارچه طرحدار، منظورم طرحی که 4 خونه یا راه راست رو انتخاب میکنیم برای دوختمون، باید به این نکاتش هم توجه کنیم، وقت زیادی براش بذاریم. ببینین لباس هایی که مربوط به برندهای مختلف، برندهای معروفن، به این دلیل مشهور شدن، به این دلیل برند شدن، بخاطر اینکه این ریزه‌کاری ها رو توش رعایت کردن. خب ببین الان من میام این راه ها رو میذارم، قشنگ فیکس میکنم اینجا رو روی هم دیگه. خب این کار رو سر تا سر پارچم انجام میدم. این مرحله اول کارمه. توی مرحله اول راه ها رو ببینین الان این تا اینجاش خوب بود، تا اینجاش
بذارین ببینید تا اینجاش. الان تا اینجا خوب بود. از اینجا به بعد داری یک ذره‌ای جابجا میشه. خیلی باید دقت کنم که این طرح‌ها دقیقاً روی همدیگه قرار بگیرن. خب من کل پارچه رو به همین ترتیبی که بهتون گفتم طرح‌هاشو روی همدیگه فیکس میکنم و مرتب میکنم و بعد میریم سراغ مرحله دوم که انداختن الگوها روی پارچه است. الگوها رو روی پارچه میچینم و میام بهتون میگم که به چه صورت باید الگوها رو راستاگیری کنیم. خب من پارچه رو فیکس کردم، این راهاش رو با هم دیگه فیکس کردم. از سمت بالا هم راههای عمودی، پارچه من هم راه افقی داره هم عمودی. عمودی ها هم از بالا این بالایا رو با هم دیگه فیکس کردم. رو با هم دیگه فیکس کردم. خب حالا میخوام الگوها رو روی پارچه بندازم. من کامل الگوها رو روی پارچه پهن کردم. الان میخوام یک بخشیشو بهتون نشون بدم که چجوری راستاگیری کنیم. الگوها همیشه برای دوخت هر لباسی شما الگوتون رو باید بر اساس راستا روی پارچه بندازین. الان بهتون راستاگیری رو آموزش میدم و بعد نمای کلی الگوها رو هم بهتون نشون میدم. برای این مدل شما 1.70 متر تا 2 متر پارچه احتیاج دارین. بسته به سایزی که دارین خب متراژ پارچه هم بیشتر میشه. توصیه من به شما اینه که اول الگوهاتون رو بکشین، آمادش بکنین و بعد بر اساس الگوهایی که دارین مقدار پارچه‌تون رو تخمین بزنین. من الان قبل از اینکه الگومو بکشم پارچه رو تهیه کرده بودم. الان پارچه برای من کم اومده چون پارچه من به شدت اتو رفت داشت. حدوداً 10 سانتی متر از پارچه من جمع شد و کم شد. برای همین بهتون میگم حتما اول پارچه‌هاتون رو اتو بزنید که اگر اتو رفت داره قبل از اینکه الگوهاتون رو بندازین و برش بزنه اتو رفتش گرفته بشه. خب برای راستاگیری من میام و اینجا یک خطی الان روی قسمت تکه جلوه، تکه جلو شماره 1 من میام و خط راستا رو مشخص میکنم. موقعی که داشتیم الگو رو میکشیدیم ما یه خط مرکز سینه داشتیم. میتونه خط مرکز سینه خط راستاتون باشه، میتونه خط سی افتون خط راستاتون باشه. در تمام مراحلی که الگو رو رسم میکردیم من بهتون میگفتم مثلا این خط راستاه، اون خطای راستا الان کاربردش مشخص میشه. خب الگو رو وقتی روی پارچه پهن کردم حالا میام و این خط راستا رو فاصلش رو تا ترکی پارچه تا لبه ترکی یا با سمت دلای بسته از این بالا در نظر میگیرم. الان تا لبه ترکی خط راست برای من 14. این اندازه 14 باید در سرتاسر این مسیر کنترل بشه و یکسان باشه. الان اینجا دوباره سر متر رو میذارم، مجدد 14. یه مقدار میام پایین تر، دوباره سر متر رو میذارم، فاصله این خط ترکی تا لبه ترکی 14 سانته. این یعنی اینکه الگوی من کاملا توی راستا قرار داره. تمام اجزای الگو رو شما باید راستاگیری کنید، بر اساس راستا روی پارچه بندازین. نمیتونیم الگوها رو هر جوری که خواستیم چیدمان کنیم روی پارچمون، به خاطر اینکه اگر این کار رو انجام بدیم لباس توی تن ما پیچ میخوره. خب این از راستاگیری. من الان نمای کلی الگوها رو بهتون نشون میدم که به چه صورت الگوها رو چیدمان میکنیم روی پارچه. خب نمای کلی الگوها به این صورته. این قسمت تکه لاسکنه است، تکه پشت گردن. این قسمت که قسمت سیبیه رو میذارم روی دلای بسته. شما اگر متراژ پارچتون کمه میتونید این تکه رو بذارید روی دلای باز پارچه. اما ببینید الان این پارچه لایی شده، من میخوام یه لایه دیگه هم بعدن روی این بزنم، خیلی ضخیم میشه. اگر خواستین روی دلای باز بذارین یه دونش رو روی دلای باز بذارین. چرا؟ چون من از این الگو 2 تا لازم دارم. 2 بار باید یا روی دلای بسته بذارم یا روی دلای باز بذارم. ما یه دونش رو اگر خواستیم که دلای باز باشه فقط یه دونش رو روی دلای باز بذارین بهتره. ولی خب دیگه اگر که پارچتون اصلا نرسید چاره‌ای ندارین. من الان یه دونش رو گذاشتم روی دلای بسته، یه دونه دیگر رو چون هم پارچم ضخیمه و هم کم آوردن میندازم روی پارچه دیگه که رنگ سفید داره و متناسب با رنگ اصلی پارچم، جنسش هم متناسب با این پارچه. خب این از قسمت تکه جلو که راستاگیریشو با هم دیگه انجام دادیم با حفظ راستا. تمام قطعات روی
پارچه میافتن. اینجا این ساسونی که داشتیم، این ساسون رو ما خالی نمی کنیم موقع برش. یه حالت به این صورت مثلثی من اینجا درست میکنم. حالا بعد دوربین رو میارم از نزدیکتر. این حالت مثلثی رو من درست میکنم و از اینجا برش میزنم. توی ساسون رو خالی نمی کنم. بعد موقع دوخت، وقتی دوختم رو انجام دادم، بعدا خالیش میکنم. قسمت پشت روی دلای بسته باید قرار بگیره. قسمت سیبی روی دلای بسته قرار میگیره. این تکه پهلوها، پهلوی پشت و جلو رو که به هم وصل کردم، از خط کف حلقه یک خط صاف میکشم تا پایین. این خط صافی که اینجا قرار داده برای من میشه خط راستا. تو تمام تکه ها، پشت، پهلو و تکه جلو و حتی تکه سجاف، من خط کمر و خط باسن رو علامتش رو میزنم که بعد روی پارچه منتقلش بکنم. آستین ها رو هم با حفظ راستا روی پارچه انداختم. اما سجافم، ببینید من سجافم بلنده و پارچه کم آوردم. این سجاف رو تا جایی که میرسه روی پارچه میندازم، روی پارچه اصلی میندازم. این یه تیکه رو بعداً از یه جای دیگه با حفظ راستا در میارم. اینم از سجاف پشته که سجاف پشت این قسمت میتونه روی دلای بسته باشه، میتونه روی دلای باز باشه، ولی من باز چون پارچم کمه قطعا باید روی دلای باز پارچه بندازم. خب این از نمای کلی الگوها. راجع به قسمت لاسکنی یا پشت یقه، شما اگر که مقدار پارچتون کافی بود و زیاد بود، میتونین علاوه بر این که خود یقه رو روی راستا میندازید. ببینید الان من یقه رو روی راستای پارچه قرار دادم، ولی یقه افتاده روی بیراق. ببینید خط راستایی که من مشخص کرده بودم موقع رسم الگو به این صورته. وقتی من سیبی رو میذارم روی قسمت راستای پارچه، کل یقه میفته توی اوریب پارچه و همین باعث میشه که یقه من قشنگتر بیسته. حالا باز هم من میتونم یه کاری کنم که این یقه اوریبتر بیسته. چرا؟ چون این یقه قراره که دور گردن قرار بگیره. هر چقدر که کشسانیش بیشتر باشه قشنگتر من میتونم حالتش بدم. بنابراین هم میتونم سیبی رو بذارم روی راستای پارچه، هم اگر مقدار پارچم زیاده اوریب پارچه رو مشخص کنم. ببینیم اینجا میشه اوریب پارچه با استفاده از یک گونیا یه زاویه 45 درجه اگر بکشم، این زاویه 45 درجه. من اگر مقدار پارچم کافی بود میتونستم این رو بیام به این صورت قرار بدم. به این صورت که قرار میدادم یک برگشت خیلی قشنگی یقه من پیدا می‌کنم. خب من الان پارچه ندارم، این روشم خیلی پارچه مصرف میکنه. شما میتونید به همین صورت هم که بذارین، اگر تکنیک‌های دوختش رو رعایت کنین، اون هم برگشت خیلی خوبی خواهد داشت. خب دیگه نکته خاصی برای الگوها باقی نمیمونه. الگوها رو به همین صورت روی پارچه میندازیم و برش میزنیم. برای زاپاس دوخت ها به قسمت پشت، پهلو و جلو 3 سانت زاپاس دوخت میدیم. برای سجاف، قسمت سجاف 1 سانت زاپاس دوخت میدیم. برای دم آستین ها هم میتونیم به اندازه 2 سانت زاپاس دوخت بدیم. دور تا دور رو من زاپاس دوخت 1 سانت میذارم، به جز پایین که گفتم 3 سانتی متر داره. برای سجاف پشت یقه هم قسمت پشتم باز همینطور گفتم این دل بخواهی میتونه باشه، میتونه نباشه. 1 سانت زاپاس دوخت میذارم. و برای آستر وقتی تمام اینها رو برش زدم، آستری رو هم برش باید بزنم که 1 متر هم آستر. حالا تو بعضی از سایزهای پایین‌تر کمتر از 1 متر ما به آستری احتیاج داریم. خب تمام نکاتش رو گفتم، نکته دیگه نمیمونه. این رو برش میزنم. حالا برای برشش هم با هم دیگه مرحله به مرحله برشش رو بهتون نشون میدم، چون گفتم برای اینکه طرحمون قرینه در بیاد لازمه که 2 مرحله اقدام انجام بدیم روی پارچه. مرحله اول این سوزنایی بود که اینجا خطوط رو با هم دیگه فیکس کردم. مرحله دوم اینه که من دونه دونه الگوها رو برش بزنم. ببینید الان این روی دلای پارچه قرار داره. اول 1 لا رو برش میزنم، بعد اون 1 لایی که برش زدم حالت شابلون میشه برای قسمت زیری که بتونم قسمت ها رو با هم دیگه هماهنگ کنم. خیلی مهمه که این قسمت های پهلو و قسمت های پشت، ببینید خطوط موازنه، خطوط کمر و باستن رو حتما باید مشخص بکنیم که بعد این خطوط رو هم با هم دیگه هماهنگ بکنیم که وقتی که درزهای پهلو و پشت به هم دیگه دوخته شدن خطشون توی یک راستا باشه. حالا با هم دیگه برش میزنیم که
این مرحله رو هم بهتر متوجه بشین. اول اینکه تا اونجایی که میتونین سعی کنین به کارتون، به پارچتون سوزن نزنین. حالا این کناره ها اشکال نداره چون اصلا توی لباس من نیست، ولی وسط های کارتون رو سوزن نزنین چون به پارچتون آسیب میزنه. سعی کنین وزنه یا حالا یه وسیله سنگینی که دارین روی کارتون بزنین. خب این وزنه ها رو خودتون هم میتونین درست کنین، نیازی نیست با قیمت گرون از توی بازار تهیه کنید. کاری که میکنم اول رویه بالایی رو میام و قیچی میکنم. پایین رو زاپاس 3 سانت گذاشتم، دور تا دور رو زاپاس 1 سانت. ببینیم اینجا خط باسن بود، من یه چرت کوچیک اینجا میزنم چون اینا نقاط موازنه هستن، خیلی اهمیت دارن. اینجا دهانه جیب بود، یه چرت کوچیک میزنم. اینم که خط کمر بود، اینم یه چرت میزنم. یه چرت کوچیک، عمیق نباشه، مخصوصا اگر پارچتون از اون دسته پارچه هاییه که خیلی زود ریش ریش میشه. خب اگر لایه‌کوبی کنین تا حد زیادی از ریش شدنش جلوگیری میکنه. خب دور تا دورش رو قیچی میکنم. ببینید این قسمت رو، ببینید این اون قسمتی بود که بهتون گفتم. این پنس رو من توش رو خالی نمی کنم. این بالاش حالت زاویه دار طراحی میکنم، زاپاس و دوختار رو میذارم، بعدن که دوختم اضافاتش رو قیچی میکنم. هیچ وقت برای دوختن پنس ها، چه پنس توی یقه باشه، چه پنس کنفر باشه، چه پنس سرشانه باشه، هیچ وقت توش رو خالی نکنید. رویه بالایی رو برش زدم. ببینید اینجا چرته اینجا و خط شکست یقه رو هم مشخص میکنم. اینجا هم یه چرت میزنم که خط شکست یقه رو هم داشته باشم. خب حالا این اضافات این رو برمیدارم. همین قسمت بالایی الان برای من میشه حالت شابلون. به چه صورت؟ ببینین به این صورت که چک میکنم. الان این پایین این خط دقیقا روی این خط نیست، یک کم باید جا به جاش کنم. ببین الان این خط طلایی رنگ برای من دقیقا روی این خط نیست، با اینکه من ابتدای کار اومدم و کارم رو فیکس کردم، ولی باز پارچه یک مقداری حرکت میکنه. خب حالا از پایین ببینید، از پایین خطوط رو ببینید. این خط طلایی باید دقیقا روی این خط باشه. این خطوط طلایی رنگ، خطوط عمودی باید روی همدیگه باشن ولی نیستن. یه مقدار من باید پارچه رو جابجا بکنم، خیلی کم. ببینید اومدم از نزدیک، ببینید الان این خط دقیقا روی این خط نیست. یک مقدار باید پارچه رو جابجا بکنم که این دوتا روی هم قرار بگیرن. میبینید الان این خط روی این خط نیست، این روی این نیست، خیلی کم تفاوت داره، ولی همین مقدار کم بعدن خروجی کار من رو، ظاهرش رو نازیبا میکنه. ببینید اینجا رو، اینا دقیقاً روی هم منطبق نیستن. پس با استفاده از این قسمت بالایی، این رویه بالایی میشه شابلون. خطوطش رو چک میکنم با قسمت زیری. اگر که شما پارچتون این خطوط رو نداره، خطوط افقی یا عمودی نداره و چارخونی نیست، خب خیلی راحت همون دو لایه رو ابتدای کار با هم دیگه برش میزنیم و اصلا نیازی به این تنظیمات نیست. اما من یک پارچه چارخونه انتخاب کردم که یه پارچه چالشی باشه که شما نکته پارچه چارخونه هم یاد بگیرید. خب من تمام تنظیمات رو انجام میدم و برش و کل قسمت ها رو برش میزنم و بعد میام سراغ برش آستر. خب این از تکه های آستری. این تکه هم برای آستری بود هم برای تنه اصلی بود. گفتم آستریش با تنه مشترکه. این رو ما روی پارچه اصلی انداختیم، الان روی آستر میندازیم. همون کاری که کردیم راستاگیری رو انجام میدیم، هم کاری که برای پارچه کردیم برای آستری هم انجام میدیم. دور تا دور رو زاپاس 1 سانت میذاریم، پایینش هم زاپاس 1 سانت میذاریم. توی پارچه اصلی زاپاس 3 سانت گذاشتیم. اینجا تنها تفاوتش توی زاپاس پایینشه که اینجا 1 سانته. اینم که
آستری قسمت پشته که این رو هم طبق راستا، این خط وسطی که کشیده بودم این میشه خط راستا، راستاگیری میکنم، این رو هم میذارم. اینا دلای پارچن، ببینین دلایی پارچه است. قسمت سرکجی بالاشو با گونیا صاف کردم و این رو انداختم روی دلای پارچه. دور تا دورش رو زاپاس یکسان میذاریم به جز قسمت هلال پایینش. هلال پایینش نیازی به زاپاس نداره چون میخوایم پایینش رو نواردوزی کنیم. خب دیگه نکته خاصی نداره، برشش رو انجام میدیم. اینم آستری قسمت جلو که این را هم 1 سانت زاپاس دوخت براش گذاشتم، برای پایین هم 1 سانت. پس آستری ها زاپاس دوختشون شد 1 سانت. و نکته که باید بهش توجه کنین اینه که نقاط موازنه که خط باسن و خط کمر هست رو روی آستری هم باید علامت بزنیم و چرت بزنیم که موقع دوختن این قسمت ها درست سر جای خودشون دوخته بشه. خب قسمت تکه جلو رو برش زدم. حالا باید یه سری از قسمت ها رو منتقل بکنم روی پارچم. یکی از این قسمت ها جای جیبه. دهانه جیب من یک بخشش میفته روی تکه جلوی شماره 1، یک بخشش هم که افتاد توی قسمت پهلو. الان من میخوام تکه جلو رو منتقل بکنم روی پارچه. یک قسمتش که اینجا بود موقعی که داشتم برش میزدم چرت زدم، پس این میشه محلی از جیبم، دهانه جیبم. یه قسمت دیگرش هم اینجاست. سوزن میزنم، سوزن رو نگه میدارم، الگو رو میدم به سمت پایین و اینجا رو یه علامت میزنم. اینجا رو علامت زدم. بعد خطش رو میکشم. این یه قسمت بود. یه قسمت دیگه پنسه. یه پنس رو روی این قسمت ما منتقل کردیم روی قسمت جلو، بر روی تکه پشت پارچه هم منتقلش کنم که بعداً برای قسمت پشت و دهانه جیب هم باز برای قسمت پشت باید مشخص کنیم با کاربن کشی موقعی که دارم رد دوختم رو منتقل میکنم اون رو هم منتقل میکنم. خب دیگه الگو رو میذارم کنار و این دهانه جیب رو یه سرش اینجا بود، یه سرش هم این نقطه‌ای بود که زده بودم. از خودکار حرارتی سعی کنین استفاده کنین که بعد با اتو خیلی راحت پاک بشه. خب این شد دهانه جیب. حالا باید به سمت پشت هم منتقل بشه. برای اینکه بیام این قسمت دهانه جیب و پنس رو منتقل کنم به قسمت پشت، روش‌های مختلفی وجود داره که الان پارچه من چون سفیده میخوام کاربن کشی بکنم. در ضمن من میخوام مسیر دوختم رو هم به سمت پشت منتقل بکنم. کاربن هایی که برای پارچه استفاده میشه با اون کاربن هایی که برای کاغذ استفاده میشه و رنگ آبی داره متفاوت. اینا کاربن های پارچه هستن که توی خرازی ها وجود دارن، رنگ های مختلفی هم دارن. شما یه دونه از این اندازه برگه آچارن روی یه مقوا بچسبونین که بتونین توی کاراتون ازش استفاده کنین و این رو چندین بار میتونین ازش استفاده کنین. من میخوام از رنگ سبز استفاده کنم که وقتی که ردش افتاد کاملا مشخص باشه. خب من این رو چسبوندم روی یک مقوا که کارم راحت تر باشه. میذارم این زیر و ببینین دور تا دور کارم رو هم با سوزن فیکس کردم. سوزنایی که زدم توی زاپاس دوخت وسط پارچم، وسط کارم اصلا من سوزنی نمیزنم به خاطر اینکه باعث میشه که پارچه من نخکش بشه. حالا با استفاده از رولت این مسیر رو رولت میکنم. ببینین اینجا رو رولت میکنم. یه نکته بگم، اگر پارچه شما لایکوبی نشده و احتمال میدین این دندونه های رولت پارچه‌تون رو خراب بکنه، آسیب بزنه، اصلا از این روش استفاده نکنید. اگر که یه تیکه رو تست کنید، اول روی یک تیکه از اضافات پارچه تست کنید ببینید آیا این رولت پارچه‌تون رو خراب میکنه، نخکش میکنه یا نه. اگر دیدین به پارچه‌تون آسیب میزنه، باز به همین تکنیک سوزن رو بذارید اینجا، پارچه رو برگردونین و به پشت منتقلش کنین یا کوک بزنین. این مسیر رو چند تا کوک بزنین که پارچه زیر رو هم درگیر بکنه و بعد کار رو برگردونین و اون مسیر رو با خودکار علامت بزنید. انتهاش رو هم مشخص میکنم. ببینید من الان اگر برگردونم این رد قشنگ افتاده روی پارچم. میتونم الان دیگه پررنگش کنم. خب
قسمت ساسون رو هم به همین ترتیب، اگر که پارچتون رو دور تا دورش رو سوزن نزدین، مثل من انقدر راحت پارچه رو جابجا نکنین، چون تنظیم اینا به هم میخوره. وقتی فیکسش کردین میتونین پارچتون رو جابجا کنین. این رو هم رولت میکنم. خیلی هم محکم روی پارچتون نکشین، یه مقدار ملایم بکشین، رد کاربونه میفته. ببینید به این صورت. من خودم دارم میبینم ردش رو. ببینین ردش افتاده. خب حالا دیگه من این رو با خودکار حرارتی پررنگ ترش میکنم و بعد هم کل مسیرم رو این زاپاسای دوختم رو باز کاربن میزنم و کاربن کشی میکنم. دور تا دورش رو هم من کاربن کشی میکنم. بقیه قسمت ها رو هم به همین ترتیب. من یه تیکه دیگه از جیبم توی قسمت پهلو بود، اون رو هم به همین روش منتقل میکنم و دیگه تقریبا میشه گفت کار برش قسمت روی تمام شده.